سلام حسین، اللهم صل علی محمد و آل محمد. مامان احترام. جونم میشه یه چند روز بیام پیشتون بمونم؟ برای درس خوندن میگم. مگه تو خونه خودتون نمیتونی درس بکنی؟ نه بابا، دست این نوید و نسیم، یه بند دارم با هم دعوا میکنم. نگار خانم بی خودی مامان احترام و واسطه نکن. شما اگه درس خون بودی نگار خانم میشستی خونه خودم و مثل بقیه بچه ها درستون میخونی. بده من. نگار خانوم شد که یه بار درست کنیم بچه صحبت کنیم. حلافم کردم از وقتی یه دست فکر خارج رفتن انداخته تو سرش دیگه پاک هوایی شده. خارج؟ کجا؟ چه میدونم کانادا. میگه امسال اینو بفرستیم درسشو بخونه، سال دیگه هم نویدو بفرستیم. میگم یه دختر تنها میشه آخه؟ لایه بابا گشنمه پس که قضا بخونه. تاهره مادر سفره رو بندازیم، فلورم خاره فروغ پخته. یه کدوم باید بره اون وقت قبل من رو بیاره. من نمیدونم چه سریه این پلو خاله فروغ اصلا یه طعم دیگه داره. نه مرسیه خوش به حال خاله فروغ، این همه هواخا داره. ای من قربونه مامان احترام خودم برم که اینقدر دل نازو شده. خیستم کردی با اون دستگیچه ها. مرزیه جانم بیا مادر این گوشت رو بده شوهرت یک کنه. منقلم دوغا ریختم گوشه حیاته. کباب دیگه واسه چی خانم جون؟ همه خورش بس بود. واسه بچه هاست. نوید قرمه سبزی دوست نداره. خب دوست نداشته باشه مامان جون، گشنه که نمیمونه. اینقدر لوس نکنین تو خدا این بچه ها رو. حرف نداره، این ده خطاتیه. نگاه کن شما، عمرن کسی تاله همچین یا حسنی نوشه. کاش یه ذره از این خلاقیت تو صرف درس و مشقت میکردی شما. مامان مگه شما استادم خلاقیتم میذارین؟ تو هم لازم نکرده هر حرفی رو جواب بدی. تقصیر خودشه دیگه، هی گیر میده. گیر میده یعنی چی؟ آدم با مادرش اینجوری حرف میزنه؟ چشم، هر چی شما بگی. بمونم. خاله فروغ، خاله فروغ، خاله فروغ جان، پس این پلو چی شد؟ مردی من گشنگی؟ خاله فروغ کجا این شما؟ خاله فروغ چی شدین؟ خدا قسمت کافر نکنه این دل درد امانه ببریده مادر. خب چرا به بابا نمیگی؟ نه طور جدت حرفی نزنی ها، دی جانشه ندارم. دو هفته آزگار هی من کشانده بیمارستان، همه جانم سوراخ سوراخ کرده، آخرشم هیچ. ای بابای تو تا من نظر تو گور دست بردار نیست. هوا کم آلوده است، تو هم هی دود سیگار بزن تنگشو. با این بنزینای آلوده‌ای که اینا به ما میدن، این سیگار حکم کپسول اکسیژن رو داره. کم شای پراکنی کن، اونم جلو احمد آقا. بذار بگه آقا خودش آلودگی صوتیه. این چهار تا سیخ کباب حاضر نشد. بفرمایید شما برنجا بکشین، کباب آماده میشه الان. باد نزن این از کل فروغ چی؟ نیاد باز لرد زده بالا. ای بابا هیچیش نیست، خودش لوس میکنه. خاله فروغ که کسی رو نداره، حالا یه کمی هم خودش رو واسه ماها لوس کنه، به جایی بر نمیخوره که. من با این زانی ناصر و نفس که یه دمی و میاد میره، برای کی خودم رو لوس کنم؟ یه قربونت برم مامان جون، شما که هزار تا ناسکش دارین ماشاءالله. سه سو دست ما رو کندی ازش کنار، برای دو مسکن زبونه این نتونستی یه فکی بود. نگاه جون این یکی میبری مغازه مشخوربون، اون یکیش هم میخونه آقا محمدی، هم میخونه روبرویی است. مادر این آقا پادر داره ها، یه ذره بعد معطل چیزا در باز بکنه. میخوای بری یه چیزی هم تنت کن. بمونم سمیه جان، این آسوزی که از کباب بری برس. حالا خوبه دلت درد میکنه ها؟ دکتر گفته کباب برات خوبه. شکر حاجزه، خدا حافظ همین. کجا ماده؟ دیرم شده. غذا تو بخور. بعد ساعت 2 کارخونه باشه. احمد آقا جون، عزیزم قرار نیست که شما یه تنه جور انقلابو بکشی که. اجازه بده بقیه برادرام صاحبشو ببرم. دکتر جون، بالا. آمپولی، قرصی، ندی حالش بد میشه. پس ما حداقل صبر یه ذره برات بکشم ببری بخور. شما بشینی من میرم. پس سمیه جان، یه دفعه شله زردم بذار ببر برای همکارش. دستت درد نکنه. خاله فروغ، از زهره چه خبر؟ شکر خدا خوبه.
روش ها در بیان زنگ میزنه همون زو فارغ میشه میخیم سالات بدیم پس یه شام افتادیم دختری یا پسر؟ بالاخره پسر شد اسمش هم محمده خاله فروغ ساکتون رو بستیم باید بریم کاشان عروسی بهت که گفتم عروسی ندا دختر عاطفه ندا؟ مگه وقت شوهرشه؟ نگار جان ماما این لکه ها میرم خدمه شما یه بوته دیگه یه مرتبه نداره برای خاله فروغ خدمه که تا نازشو نکشی دست برنه ایرج کار نداری؟ نمیخوای بیر بیمارستان میشه سکر باسی؟ میرم بذار حال ما جناب بگیرم اونا که شما فراموش کن دکتر چی شد میرم جان؟ ماما چیزی نیست بعضی وقتا نفسم گرینه آره آره دیگه هواست ماما این روزا کمتر بریم بیرون تو رو خدا باشه باشه این شل زردار بزنیم روی سخت رفته یاد بابا بابا خاله فروغ حالش خیلی بده چیزی نیست نگران نشو بابا باش خانم چی شده نبیده فقط باشی یا الله حاج خانم حاج خانم حاج خانم سفارشتون آوردم حاج خانم دست درد نکنه بذار همونجا کنار پله میگم دیگه خیالتم راحت ها از این برنج سمیا نیست ایمان شماله آستانه است بالا حاج خانم من نمیدونم یه چند روزیه یه مطلب رو میخوام برات بگم التفات میکنی؟ سلام هش قربون سلام بخدا جون سلام هش قربون سلام تو هرفون احوال شما کمرتون بهتره؟ دیگه ای ببین دختر من نگاه کن بله میگم داری میری تو این برنج روغن رو به خودت ببر حاج خانم سختشه بله. التفات میکنی بابا؟ بله بله چشم نگار خانم جان مامان احترامو اذیت نمی‌کنی درست هم خوب می‌خونی شیطان از هم نمی‌کنی چش میگم فرو خانم ناخوش بود آخه من دیم آمبولانس تنه داره من اومدم علیک سلام مامانه چرا نایمد تو گفت کار دارم باید برم خوبی؟ خاله فروغ چی شد؟ خاله فروغ نمیدونم فکر کنم بابا گفت امشب بیمارستان بمونه بهتر پایین تو همین اتاق سرصدام نمی کنی که اصلا حوصله ندارم آن قربون مامان احترام خودم را کچه لوس میکنه مامان احترام اگه یه وقت کاری داشتی تعارف نکنید نگران درس منم نباشین بگین مخلصتونم هستم یه وقت برای شب چیزی درست نکنید من که شام خور نیستم هنوز میشه این رو در مکنی شما شام نمیخوری؟ من شبا شام نمیخورم فروغم اگه این عادت بد شام خوردن از سرش میفتاد الان این حال و روز رو نداشت کشف این جسد یک زده ای علاقه دوباره به کافاکوچا پدید آورده و این دختر جان نیشه طرز غذا خوردنه بیام سی بچه آدم میشین سر میز شام تو گم کنم بیارم بخوری اینجوری سقل سرد میگیری یا جانه سلام علیکم الحمدلله شکر تو خوبی؟ چرا فروغ و بیمارستان نگهش داشتن؟ مگه چیزی شه؟ پناه بر خدا نه چه مزاحمتی داره تو اتاق درسشو میکنه نه تو نگران نباش به دکتر سلام برس باشه گوشی گوشی جونم دختر اون ماسکاسکو بذار کنار حواستو بده به دستمش اینقدر هره کره نکن خوب نیست دختر 24 ساعت نیشش باز باشه چش قربونت برم من خوبه؟ خودتو مسخره کن بیمزه من سر میرم خونه خاله فروغ حواست که نداره بنده خدا یه موقع ببینی گاز رو روشن گذاشته باشه چی؟
تنه موندی زبون بسه. نه ترس، فردا فروغ بر میگرده. سلام آش خانم، داریم این ستاد؟ آره. آره دیگه، امروز شنبه است و راستیتش یه چیزی میخوام بهت بگم. اتفاد میکنی؟ یادم میره دیگه. حالا عصری که خواستم برنج روغن تو بیارم، تو اون موقع یادم میاد. آش خوربون، برنج روغن که درو عصری آوردی؟ آره اونو که یادمه، من آقای محمدی برنج روغن خواسته، گفتم برای اینکه خواستم جنسشو ببرم سر رام بیام پیش شما. وگرنه من یادمه الان این مولوش خانم اینا امشب مهمون دارن، التفات میکنی؟ خب این میوه خواسته دیگه، دارم برش میبرم. شما که گفتی داری میری ستادی ها؟ مشخوبون چیزی شده؟ نه ببین، من حقیقتش این ظرف غذایی که آورده بگی پر شما، این یادم میره، اصل میارم برای تیرو. چقدر زود به زود همه چی عوض میشه. بله. سلام علیکم. سلام علیکم. شما تازه اومدی؟ بله. عباس آقا کجا؟ بازنشسته شد، رفت. انشالله سلامت باشه. بیا مادر. ممنون. فاتحه یادت نره. خدا رحمتش کنه. سلامت. سلام علیکم. سلام آس خانم، خوبین انشالله؟ شکر خدا. چه خبر اینجا؟ میبینی که داره نونوار میشه. حاج آقا مصطفی کجا؟ نبودن تو اتاقش؟ منتقل شدن، یکی دو هفته هست که رفتن. آقای فیض اومده جاشو. آقای مرندی چی؟ اونم بازنشسته شد، خیلی ها رفتن. یه عده بازنشسته شدن، یه عده بازخرید شدن. منم دیگه آخرای کارم، ولی شما اگه کاری دارین میتونیم به آقای فیض مراجعه کنیم، آدم خوبیه. بفرمایید. سلام علیکم. علیکم. بفرمایید. امرتون. عرض داشتم. من
احترام سادات حقشناسم، مادر سید حسین حقشناس. سلام علیکم. آشخان رو معلوم هست شما کجایی؟ بفرم بفرم. آشخان ما دیگه داشتیم نامید میشدیم. آقای فرومنی بگین یه چایی بیان. تلفن میزنیم. بفرم. تلفن آخه لازم نبود، همه میدونن ما شنبه اول هر ماه اینجایی. از بچه ها خبر تازه نرسیده؟ فکرم رفتی سفر ها چونم. همین دو هفته پیش نامه فرستادیم برگشت خورد. پلاکتون عوض شده؟ آره پلاک ها عوض شده. من یادم رفته بود بگم، شرمنده. چند روز پیش یه نفر رو فرستادم پیش محتمد محل. مشغول بود؟ حالا نمیدونم، گفتن سر کوچه بقالی داره. برشد ایشون شما رو در جریان بذاره. سلام علیکم. سلام علیکم. دست شما درد. مشقربون چی باید به من میگو؟ عرض میکنم خدمت شما، چایتون رو میل کنیم. ولو به لطف خدا آج خانم، بچه ها تو آخرین تجسس هایی که تو مناطق عملیاتی داشتن موفق شدن پیکر تعدادی از رزمنده ها رو پیدا کنن. البته میدونین که شناسایی شهدا بعد از 20 سال خیلی کار ساده ای نیست، ولی خب بچه های ستاد با بررسی همه مدارک و همه نشونهایی که همراه شهدا بوده تونستن تعداد زیادیشون رو شناسایی کنن. خدا رو شکر حسین آقای شما هم جز به همین شهد است. خواستم تشریف بیارین که عرض کنم خدمتتون آخر همین هفته از جلوی دانشگاه بعد از نماز. تریاج خانم باید ببخشی، شمارم به زحمت انداختن. اختیار دارین چه زحمتی شما هم اسم مادر. گفته بودن که دیگه امیدی به زنده بودنشون نیست، اما خب تای دل آدم انگار 20 سال تموم، هر ماه بیا برو، منتظر یه خبر، اما نه اینجوری. حالا کجاست؟ آش خانم یه فرم بهت میدم، اینو پر کن. عجله هم نکن، راحت سر فرصت. تموم شد بذارش رو میز. من با عزت باید برم بنیاد. آش خانم اگه کاری چیزی هم داشتی آقای فومنی هم اینجاست. فعلا با اجازه. خدا پشت پناهت. Thank you.
علیکم السلام. چیه چرا انقدر نفس نفس میزنی؟ بیبشی نکن تا اون تهرون دویدی فروغ آفورد. بله الانم تو اتاقشون راحت خوابیدم. چیزی شده؟ میگم مامان جان معلوم هست شما کجایین؟ تو این هوا اگه نفستون بگیره ما باید چی کار کنیم؟ ها؟ این وضعیت خاله فروغه، ما باید دلشوره شما رو هم داشته باشیم. طاهره خانم حالا شما که گفتی راحت گرفته خوابیده. مامان یه دونه از این کپسول‌های اکسیژن براتون گرفتم، گفتم تو خونه باشه الا ضرر نده. نگار بهتون میگه چطوری ازش استفاده کنین. اینم ماسکه. خواستیم بریم یه دقیقه رفت خونه خاله فروغو برگرده. گفتم این چند روزه پیش شما باشه خیال منم راحت. خیلی خوبه. هزار ماشاءالله فشارتون تکون نخورده. میدون چرا؟ برای اینکه بیکار نمیشه. مامان من هیچ وقت بیکار نمیمونه. هر جور شده کاری برای خودش جور میکنه. دکتر فروغ طوری شده؟ شما که الحمدلله هیچ وقت دروغ نمیگی. حقیقتش حال فروغ خانم خیلی خوب نیست. این دل دردشون البته جواب چند تا از آزمایششون هنوز نیومده. چقدر وقت داره؟ یعنی اینقدر کم؟ چی بگم؟ اون دست خداست، نباید نامید شد که. اما واقعیت اینه که مدت زیادی مهمون ما نیست. خودش میدونه؟ نه، یعنی ندونه بهتره. ای قربونت برم الهی، خودم نگران میشه دیگه. ده بار به خدا از شرکت زنگ زدم، دلم هزار راه رفته. هی میگم یه موبایل برات بگیرم، میگی نه. بخور نباشه. همه دارا رو چیدم رو میز کنار تختشون که قاطی. مامان احترام کی اومدی؟ مادری تو که برو مغازه مشخور بون بگی جعب خورما باز کنه از خیر رفت. چشم. اینجوری هم نمیری یه چی سنت کن. راستی ستاد چه خبر بود؟ هیچ، مثل همیشه. انشالله که برمیگرده. یا الله سلام مشخورمون. سلام بخیر جون. بسم ایمدم پیش شما. مامان احترام گفت اگه میشه لطفا یه جعبه خورما باز کنید برای خیرات. چش خدا رحمت کنه. حاج خانمانش خوبه؟ مامان احترام چطور؟ سلام مشقربان عزیز. سلام دکتر جان این خدمت شما، دست شما درد نکنه. بزنم به تخته حسابی را افتادی. شال که میبندی باید گرم نگرش داری. دست شما درد نکنه بد نیست، ولی دیگه این کمر به شما نیست دکتر. خودت که میدونی دیگه جنس دست دو بود. سلام مشقربان. سلام خانم. حال شما؟ قربون شما ایشالله که خداوند به همه ما. مشقربان سلام هاش خانم. خدا حافظ. از جلد کول رد شدی. خیلی همچین آشفته بودی. خوب حق داری. اومدم ببینم اگه چه خوب شد اومدی. اگه اسفناج خوب برات آوردن واسه من بزی کنه. اسفناج؟ حاج خانم چی شده؟ مگه قرار نبود شما 7-8 کیلو هم سبزی قرمه میخوام. جونه جانت بی بلا. از بچه ها چه خبر؟ مثل همیشه. چی میخواستی بگه؟ انشالله برمیگرد. تو هم خوب خودتو زدی به مریضی و این تئاتر رو راه انداختی ها. نه جان نداره. دیشب تا صبح پلک رو هم نذاشتی. چند دفعه بهت گفتم یکی دو شب بیا اونور پیش ما، تنها نباشی بهتره.
اینجا راحتم. اما دو شبی، نصف شبی، یکی میاد. به من بعدم به زنگ میزنم. خوبه منم یه وشکی بایستم زاق سیاهی تو رو چوب بزنم. برو بچه جان بشین سر درس و مشقه بز منم تو حال خودم باشم. الهی قربونت برم که نشستی داری قصه میخوری. نگران خاله فروغه چیزیش نیست که با مادر خودش رو لوس میکنه. خب چه لوس میکنه یعنی چی بچه؟ درست صحبت کن. میگم مامان ترامین عتیقه هایده که چیه؟ قول زمانش عاشقی شما با بزرگه؟ حیا کن دختر. با چیه مگه؟ دوریه جوونی من و بابا بزرگت از اینجور چیزا نبید. مال دای احمد که نیست چون به گروه خونیش نمیخوره. مال دای حسینه. اونا رو داری به هم میریزی خودم باید مرتبش میکنی. باری کلا فرها ایوال دای حسین داریوش هر سنی اقتضای خودشو داره. احترام سلام کجایی؟ سلام خاله فروغ. شما ماشاءالله خوشخوابی نا. خوشخواب و خوشخوراک. مگه ساعت چنده؟ یه ساعتم که 20 سال خوابیده. برتون آب بیارم؟ خاله فروغ که با یه لیوان آب خالی گلوش نرم نمیشه آخه. بفرمایین. بسه درد نکنه. بسه دیگه تو اینا جمع کن به ببزه تو اتاق من. خوشمزه شده. اما اگه من اینو بخورم سیر میشم. شام نمیتونم بخورم ها. نه ترس. شام هم میخوری. آخرش این شکم تو رو به کشتن میده. شیرنیش کمه. شیرنی بر شما خوب نیست. تازه طعم زده بوی کز میده. خاله فرو لعنت خدا باشید. یه کاسه دیگه بیارم؟ نگار خانم خواخ سه سوته تهشو بالا آورد. کاسهش کوچیک بود و دهگه نبود. به جای این سیر و سیاحت مفت مجانی برو تو اتاقت به کارت برس. چشم خاله فرو اینو تموم کن دیگه. این نوزاد به دنیا اومد رفت مدرسه با نزدیک دیپلم بگیره. اولش قرار بود دختر باشی بعد تصمیم گرفتن پسر باشه. هرچی بافته بودم همه رو شکافت. یه رشکه بیبافم چشمم سیاهی میره خسته میشه. چوکم حاج آقا مصطفی خوب بود؟ رفتن از اونجا حاج آقا اینا رفتن. خیلی عدیه هم رفتن. اصلا همه چی عوض شد. چقشنگ میخنده. من یه جیب مستر ساده و یه بیر بسته. من یه جیب مستر ساده و یه بیر بسته. من یه جیب مستر ساده و یه بیر بسته. من یه جیب مستر ساده و یه بیر بسته.
دختر تو قرصشو میخوری؟ نمازتو میگه تو دیگه الان وقتی شوهر کردنته، باید این چیزا حالیت باشه. حرفا میزنی مامان احتراما، من که هنوز به سن تکلیف نرسیدم. ولی ماشالله ازار ماشالله تکالیف دیگه تو خوب انجام میدی. من به سن تو بودم دایی احمدی تو داشتن. دایی احمد؟ به اون بزرگی؟ الهی بگردم بشهتون لعنه. من یه سر میرم خونه خاله فرو. تلفنت که تموم شد در حیاتو برو قفل کن. الو دیدی چه شیطونه؟ مهندس ولش کن، گلو تو تر کن. باشه خود هوا خدمت شما بریم نمیده اون رو فیزش زحمتی قربون. سلام آش خانم. سلام علیکم. چه خبر اینجا؟ والا این آقایین مهندس ها قرار اینجا رو بکوبن رو هم. آخه اینجا قراره دنبال این خیابون بکشن. اینجوری اتفاق میکنیم اینه که خونه های اینجا همه قراره خراب شه. اول از هم دکون ما میره زیر بولدوزر. آج خانم قضا بود بابا، خودم یه چیزی درست میکردم دیگه. برای نهار این بچه هم که دارن کار میکنن یه چیزی تهیه کن به حساب خودم. شما نگران نباش، اون ردیف آج خانم. مشغول بود پیغام ستاد رو یادت رفت به من بگی؟ نه راستش دیرم نیومد. التفات میکنی؟ یه جوانی اومد اینجا یه چیزهای تونتون گفت و رفت. ببین از اون سالا اصلا منقلبم. ماشاءالله شما طاقتت خوبه. چند بار هی دل کردم بگم. ببین مشغول تو حالش که نگفتی، ممتش هم نمیخواد اصلا بگی. بذار این موضوع بمونه بین خودمون و خودم. چراشم از من نفرست. هر جور صلاح خودتونه. خواهر من چند بار بگم شما شرعن و عرفن هیچ مشکلی نداری. شوهر شما مفقود و جسده، نه ایشون. همه کسایی که تالا پیدا نشدن مفقود و جسد به حساب میاد. حاج آقا شما درست میفرمید، ولی وضعیت من به خدا خیلی فرق میکنه. پدر شوهرم که عمومه، آخه این حرفا حالی شما چیز. پدر شوهرتون رو بیارین اینجا، ما باهاشون صحبت میکنیم. فعلا با اجازه. نمیاد، یعنی نمیتونه بیاد. بیچاره 10 ساله که از خونش بیرون نیومده. حاج آقا تو رو خدا یه دقیقه. سلام آجا. علیکم سلام. یه چند لحظه وقت. ببین خارجی شما دیروز هم فرمودین عرض کردم نشدم، اینقدر اصرار نکنین. بفرم خاجا آقا. بفرم تو رو قرآن. سلام علیکم آجا خانم. علیکم سلام. چرا دیروز رفتیم؟ فرمو پر نکردیم که مگه میخواییم پاساژ بزنیم مرد مومن؟ خیلی خوب به امید خدا. نه آجی گوش، نه گوش کن. شما اصلا بگو که یکی از اون ساختموناشونو بدن به ما اینجا رو بردارن. خیلی خوب. نخواستم شما در جریان باشی. آره من خودم یه نیم ساعت دیگه اونجا. آره آره با امید خدا. خداحافظ. محمد چی؟ از اون خبری نیست؟ محمد؟ کدوم محمد؟ پسر فروغ، رفیق حسین. اینا اصلا بچگی با هم بزرگ شدن، با هم مدرسه رفتن، با هم دیپلم گرفتن، دانشگاه هم با هم میرفتن، درس مهندسی میخوندن، با جهاد رفتن جبهه، با هم هم گم شدن. ایشالله پیدا میشه، ایشالله محمد هم پیدا میشه. خب اگه حسین پیدا شده، محمد هم باهاش بوده دیگه. تو هم فرما رو پر کنش کنم. اونا که از هم جدایی نداشتن. این حسینه، اینم محمد، دارن میخندن. ایشالا آقا محمدم پیدا میشه. شما هم فرمال پر کناش کنم. بفهم. چهل سال همسایه.
حالا دیگه با هم شدیم عینه و دوت خواهر. بچه ها خالی فروغ صداش میکنه. بله. هر موقع که چند تا شهید میاره انگار که بوی بچه ها میاد. شنبه اول هر ماه که میایم اینجا من اصلا نفس تنگی از یادم میره. فروغم اصلا دردای جور و جورشو فراموش میکنه. آش خانم، من نیم ساعت دیگه باید بنیاد باشم. شما این فرما رو پر کن، من به بچه های تجسس میسپارم، انشالله از پسر فروغ خانم هم یه خبری بگیرم به هم دلو. فروغ حالش خوش نیست. دکتر معتمدی دامادمه، میگه خیلی دوام نمیاره. اون دست خداست، لابد حکمتی داره. اما خب گناه داره بیخبر از محمد بره. انشالله خدا شفاش بده. خواهش کنم من دیگه باید برم. این فرما رو پر کن، اگه به مشکلی چیزی هم خورد اینجا آقای فومنی هست، کمکت میکنه. چی آش خانم؟ پر نکردی که آش خانم اینو؟ آش خانم؟ الله بارک. اینی که پیدا شده حسین من نیست، این محمد فروغه. اگه خدا بخواد انشالله حسینم پیدا میشه. من میرم به فروغ خبر بدم. خانم اخشناس، آج خانم نمیشه، والا به خدا نمیشه. چرا نمیشه؟ من که مادرشم راضیم، حتما خدا هم راضیه. پس دیگه مشکل چیه؟ مشکل اینه که ما که نمیتونیم دروغ بگیم. که نمیشه با عواطف یه مادر بازی کرد که آج خانم. شما هم این کارو بکنیم، ما وجدانن مسئولیم حقیقت رو بگیم. ما چهار روز دیگه مراسم داریم، تشییع جنازه است، کلی کارو گرفتاری داریم. والا به خدا این فکرای ببخشید بچگانه شما فقط وقت و انرژی ما رو میگیره. اصرار نکن، نشدنیه. تموم میشه. و سلام. آقای فومنی یه زحمت بکش این حاج خانم رو راهنمایی کن، این فرما رو پر کنه. یه زنگم بزن بگو من تو راه بنیادم. حاجی، من و فروغ جفتمون آفتاب لب بومی. امروز نه، فردا. اصلا شاید من زودتر از اون برم. من دور و برم شلوغه، بچه هام هستن. اون بنده خدا خیلی تنهاست. اون میگه ظهر هفته دو سه بار به من زنگ میزنه، اما من که میدونم اگه 15 روز یه بارم به زنگ بزنه خیلیه. ها اونم اون سر دنیاست، اما اگه فکر کنه محمد کنارشه، هر موقع دلش گرفت بتونه بره یه ساعتی باش درد دل کنه، والا آروم میگیره. حاجی به فاطمه زهرا این خواسته زیادی نیست. نه، شما هیچ وقت چیز زیادی نخواستی. نمیخوام ناامیده تو کنم، ولی من دیگه تو اون ستاد کاری نیستم. به نظرم شما زود تصمیم نگیر. بالاخره بچه هم یه حقی دارن. یه صحبتی، این مشوره تو احمد آقا بکن. به قول گفتنی ممکن اونا راضی به این کار نباشن. معلوم هست کجا این شما؟ ساعت 2 ماما. علیکی سلام. ببخشید، سلام. حالا میشه بفهمین تو الان کجا بودین؟
مگه من بچه‌ام که شما نگران شدین؟ کار و زندگیتون رو ول کردین اومدین اینجا که ببینین من کی رفتم، کی برمیگردم. دم به ساعت تلفن میزنین، گزارش میگیرین، بس نیست؟ سر پیری آقا بالا سر بده کردم. کجا شما؟ میرم مغازه مشخربون یه چیزی بخرم. چه چیزی مثلا؟ چون لاله من شارژم تموم شده، برم شارژ بخرم. لازم نکرده، خودم میگیرم برات. بده نگار جان، مادر بی اینا رو ببر برای این مهندس ها. بنده خدا ها از صبح تا الان زیر آفتاب دارن زحمت میکشن. نهایی قربونه این نگار گفتنت بشه. زود برمیگردی یا مادر مانتات هم بپوش. چشم. داروهاتونه که بخورین، چند روزم استراحت بکنین، درست میشین مثل روز اولت. دکتر جون این روز اولش هم همینجوری زار و نزار بود. سلام علیکم. علیکم السلام. خدا رحمت کنه میز محمد جعفرو. از دست همین ادا اصولای این بنده خدا دق کردمو. چی میگه احترام؟ میز محمد جعفر خدا بیامرز 30 سال از ما بزرگتر بود. عمر 9 داشت. ده همین 30 سال بزرگتر بود تو اینجوری لوس شدی دیگه. پاشو. پاشو بریم اونور از سید مهدی کباب گرفتم از دهن میفته ها. اشتها ندارم. ریحون یادش رفته بذاره. مامان جان برای سرق چی میخواین کادو بدیم بگیرم براتون؟ نیم سکه خوبه؟ بسته دیگه ها؟ بفرمایی پلاک هایی هم من دیدم خیلی قشنگه. دکتر جون قیمتش هم همین حدود هست. کدومو بگیریم مامان جان؟ انشالله که آخر عاقبت همه جوونا به خیر باشه. شما هم به سلامتی بریم برگردیم بهتون خوش بگذره. اما منو خاله فروغ نمیتونیم بیای. نمیتونیم بیای؟ برای چی؟ آخه ما قرار آخر هفته بریم مشهد. چه وقت مشهد رفتن الان؟ مشهد رفتن که وقت نمیکنه. هر موقع به دلت افتاد میریم. ایرج بابا راست میگه دیگه، با حالی امام رضا به اینه که هر وقت فیورت گرفت میتونی بری. شما به این کارا کار نداشته باش، غذا تو بخور و بشین سر درست. مامان مشهد ناغافل آخه، اونم الان که میخوایم بریم عروسی. پنجشنبه میریم، جمعه برمیگردیم، شما شنبه برین ها. ناراحت میشه عاطفه ها. شما هم دیگه زیاد شلوغش نکن. دیشب خواب امام رضا رو دیدم، لابد حکمتی درشه. مغز گردوهاش خیلی تازه است، زود استفاده کنیم ولی تون میشه. احترام صدا درس در بکن. نوشه جونه. حالا تنهایی میخوای بریم مشهد؟ نه تنها نیست، ما هم باشه. این درسته، با همه. خدافظ دکتر جون. بول بول تایره خانم، من باید برم، اگه میای بجو. ما مواظب خودتون باشین. خدافظ. احترام صدا. مشهد خوش بگذره. دکتر سلامت باشی. ما صحبت میکنیم بعدا. خدافظ. سلام. خدافظ ماما. سلام. بشین غذا تو تموم کن بعد برو. نه میخوام برم چمدونام ببندم، حمامم برم، تو هم برو کارات بکن، معطل نشیم. دست درد نکنه، حسابی چسبید. امام رضا بس دیگه گره. و اینو چجوری میشه نگهش داشت؟ میترزم بریزه. خودم رفته بود کجا گذاشتمش. آشپزخانه رو زیر رو کردم تا پیدا شد. باورت میشه احترام؟ 6 سال و 4 ماه و 9 روز لب به قلیان نزده. آخ اینو خوش شده. حالا فروغ نیا، حالا فروغ نیا، نمیتونی دوزی احترام. تو مطمئنی بری مزهر نداره؟ نگران نباش، با یه بار کشیدن هیچ چی دیم. جونم خاله فرو چه حالی میکنه؟ بدیم من هم یه پک بزنم. خجالت بکش دختر. من نمیفهمم چرا برای هرچی کار خلافه این حاضر به یراق. به بابا چیزی نگی نگار خانم. چشم. نگاه پشت در اندختی، یه وقت بیخبر نیان آبرومان بره. یا الله آش خانوم با بساس قلیونم که دوباره روبرا شد. تنباپوشم معلومه حکامه،
پشت سر کوچه داری میاد. اینم سفارشتون. این برنج شماله آستانه. دیگه از این برنج سمیا نیستش. مشکوم بر ما که پریروز برنج روغن آورده بودی. ها میدونم. اینا راستیتش داشتم میبردم برای این آقای رجبی. شما خوبین؟ شکر مشقربان درست آوردی. احترام پیر شده حواس پرتی کرده. احترام مگه اون روز خودت نگفتی برای او خانواده هه بگی مشقربان برین روغن ببره؟ فراموش کرده. میگن که من حواسم هست. مشقربان اینا رو ببر برای همونا که اصل و اساسیشون اینجاست. به تو نگفتم؟ نه آخه داماد نه حال از آب داریم التفاق بکنی؟ یعنی به هم خورد. ای بابا پس اگه مورد دیگه پیش اومد اینا رو بده بره. برای اون عروس هم انشالله به موقعش چه کاری میکنی؟ خیلی خب پس ما رفتیم. اینا رو بالاخره گفتی برای کی ببرم؟ من میام در مغازه با هم حرف میزن. آدم رو گیج میکنن اینا. مامان احترام تلفن با شما کار دارم. کیه مادر؟ چه میدونم والا میگه من مصطفیم. مصطفی خود ما. سلام علیکم آج آقا. سلامت باشه. شما خوب هستین انشالله؟ خانواده خوبن؟ الحمدلله شکر ما هم خوبیم. فروخانه من خوب هستم. سلام دارم خدمتتون. بله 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 چشم حتما. دست شما درد نکنه. خدا نگه داره. حاج خانم دوست پسر پیدا کردی؟ خجالت بکش حاج آقا. مصطفی گفتم که از ستاد رفته. زنگ زد بود حال احوال کنه. خیلی هم به شما سلام رسید. خدا خیرش بده. آدم خوبیه. دست به خیره. بله. سلام علیکم. ببخشید دیر کردم. یعنی شما میفرمایید ما عقلمون رو بدیم دست دیگه. اگه فردا روزی پشیمون شدن چی؟ خانواده‌شون خبر دارن یه همچین تصمیم گرفتن؟ خبر دارن آج خانوم؟ ندارن. اگه بلند شدن اومدن اینجا گفتن آقا مادر ما پیر بود احساساتی بود یه تصمیمی گرفت، شما چرا کردین؟ بالاخره یه حقی دارن که نمیشه. اگه حقی هم باشه مال همین مادر پیره. این کار شرعاً و قانوناً خلافه. بسلام. بنده هم ایشون و هم خانوادهشون سال هاست که میشناسم. پسر بزرگشون احمد آقا جانبازه. بعید میدونم مشکلی وجود بیاد. اگه آقا محمد فرد روز پیدا شد چی؟ کی جواب میده؟ اولین کسی که به زنجیرش خود شما. من نمیدونم شما تو این 20 سالی که اینجا بودی چی کار کردی آج آقا. ولی مثل که جابجاییتون زیاد بوده. ببینید آقای فیض، توی این 20 سال همه ما اینجا یه خانواده بودیم. اگه کاری هم کردم مطمئن باش اونجایی که باید حساب پس بدم انشالله که مشکلی پیش نمیاد. انشالله. بهرحال من حرفم رو زدم. ما اینجا یه فرم دیگه هم داریم، میدونین که میتونن اونو پر کنن. اگه آج خانومیشون رو به اسم پسرشون قبول ندارن اون فرم رو پر کنن، ما هم شهید رو به اسم شهید گمنام دفن میکنیم. همه یه مشخصات و مدارک هم موجوده. یه روزی نظرتون عوض شد شهید گمنام؟ حاج خانم ممکنه دو دقیقه بیرون تشریف داشته باشی؟ ممنون میشم. شما که این همه سال صبر کردی یه مدت دیگه هم صبر کن، شاید فرجی بشه. شما برگردید شهرتون، خبری شد ما با تلفن بهتون میگیم. بفرمایید. میگن شوهرت مرده. همشون مردن. تو هم شهرن و عرفن برو دنبال زندگیت آزادی. کدوم زندگی؟ این پیرمرد
عمومو میگم بابا این به دلش افتاده بچهش زنده است بر میگرده من نمیتونم تو روی عموم وایسم چرا اینا نمیفهمم بیا حاج آقا حاج آقا یه لحظه حاج آقا سلام آجا هم شمارم به درد سر این دار اگه به منه که میگم همون تو بمونی اتفاقی هم نمیده بالاخره هر کاری یه هزینه ای داری منی آجی مادرش خیلی بیتابی میکنه جوون هم دیگه آجی نمیتونیم که تو خونه حبسشون کنیم که حرف نامربوط نمیزنن ما تعاملمون کم شده بله به هر حال بازم شرمنده دارم تماس از شما بله چقدر هوا سنگین بود بهتر شد حاج خانم شما هم اینقدر سیگار نکش خوب نیست برات نه بابا یه پنج سالی میشد که ترک کردم امان از گرفتار 20 سال عمر تو یه جا بگذرونی و بعد شما یادت میاد چند سال پیش یه تعداد دختر نوجوان تو همین استخر شده هیچ کس یادش نمیاد سلام آشمان علیکم سلام دیگو قبرم مسیح که یادگار خدا بیماز مادرمه بدین به زهره ایوه دیگو قبرم مسیح تو کانادا خیلی حال میده چه پوزی بده زهره خانم اونجا یم خاله فرو دیگو قبرم مسیح و لگن آفتابه که نشد وصیت از من به شما نصیحت تکلیف خونه رو مشخص کنید خانه تکلیفش معلوم یه بچه که بیشتر برام نمانده میرسه به زهره پس محمد چی؟ دختر جان محمد رفته من و مامان احترام هر دوتای من میدانیم فقط دعا میکنیم جنازهشان پیدا شه که اقلن دلمان خوش باشه به ای که میتونیم بریم کنار قبرشان خیلی خوب باش حالا ولکن بقیهشو بگیم آها راستی اصلا کار این قناری است اینه بدین احترام صداد که او به آبادانش خوب برسه حالا شد اصل کاری قناری دیگه خب بگو هیچ نمیخوای بدی مامان احترام دیگه ببین چه اصلی تو دم بریده شدن اگه چشم و حوصله داشتم خودم این بشم بابا اگه الکیه کلی فوت و فن داره دو نیا دو نیا دوره دبیرستان نامه هایی که برای دخترم میامد جوابش من میدیشم بارکرلا کلی هم برای هم مامان احترام نوشتم بله بله چه نامه هایی تو بنویس جان مامان به خود اگه بزنم باید بگی خواهش میکنم تو هر روز زنگ بزن چی کار داری اینجا حرف بزن حالا اینجوری رد شو بعد بگی خواهش میکنم من دست بری اینجا بپری من حواسم هست آخه جوجه کار چی به دوزی استفاده از حواس من دانشجو هم کارت هم دارم نزن نزن خودم خودم خط می نزن را بیا پیره چی آوردی به روز این حاج خانم حاج این بچه قطی چند روز اینجا بی خودی بناسه بیشتر هم داره برای خونه شما امروز داشتم میمدندم بی خودی اینجا پرسه میزنه که ما چی گرفتم ببین این یه تمل دلزه اتخال میکنی بازم که اونجور رو مزه تو کوچه کجا نگاه میکنی؟
باز خانم استواجه رفتم، من دانشجوام. ببندش دانشجوام، دانشجوام مشتو خدا خوش نمیاد. من نمیشناسه اینو. آقا جوادی یادت رفته؟ ببین پاک حواس پرت شدی ها. بابا سر کوچه می نشستن چهار ماه پیش اصاب کش کردن رفتن. پسر آقا جوادیه دیگه. آره؟ آره. بیا پسر جو. بیا ببینم اینجا چی شده. بیا. چی شده؟ گفتی دانشجویی؟ بله. امسال رفتم. کارتم دارم. خیلی خوب نمیخواد. واسه یه دانشجو خوب نیست اینجوری علاف تو بوچ پس کجا بگرده. اگر هم نیت دیگه ای داری را و رست میشه نیست. تو این دانشگاه پس چی به شما یاد میده؟ دست شما درد نکن. قیافه ای هم به خودت گرفتی مثل که زخم شمشیر برداشتی. ها من چه میدونم؟ ببخشید من دیگه باید برم. ببخشید خیلی مزاحم شدم. با آقای جوادی سلام منو برس. خدا رحمت کنه مادرمو. میگفت دختر که سواد یاد بگیره نامه عاشقانه مینویسه. این ماسماسک رو ساختن واسه کارهای ضروری، نه اینکه بشه وسیله اسباب بازی و هره کره. گفتم برو مانتو تو بپوش و بیا. کی وقت کردی سرخاب سفیداب کنی؟ حیرونم. شما حالت خوبه؟ به جای حرفای بی سر و ته ببینم بلیط گرفتی برای مشهد رفتن؟ آخر هفته اونجا شلوغه ها. نخه میخوستن کوبیدنه. پس این قضیه نامه های عاشقانه ای بود. خدا عاقبت همه رو به خیر کنه. منم دلم برای امام رضا تنگ شده. یکی دو هفته که صبر کنید بلیت قطار میگیرم، دست جمعی میریم با هم دیگه. اینجوری خیال ما هم راحت میشه. دست درد نکنه انشالله عروسی. خیالتون راحت. من هنوز اونقدر پیرو از پا افتاده نشدم که نتونم تنهایی زیارت برم. بازم شروع کردی که مادر جون. من میگم عاطفه خانم دلگیر نشه. اتفاقا عاطفه دیروز زنگ زده بود، انگار که فهمیده باشه شما نمیخواین بیاین. هی اصرار که خاله فروغ و شما حتما باید باشی. احمد تو دیگه چرا؟ من که میدونم طاهر وادارت کرده بیا اینجا رأی منو بزنی. مامان جا من اصلا رو هم خبر نداشت داداش احمد داره میاد اینجا. همین دم به در اتفاقی هم دیگر رو دیدیم. دختر جان سن و سالی ازت میره، تو که به این راحتی آشنا میکنی از بچه چه انتظاری داری؟ استغفرالله. نگار یه تو که پا برو بین خاله فروغ کاری نداشته باشی. حق با شماست، اما طاهره نگرانه. یعنی هممون نگرانیم. میگیم با این حال و اوضاع خاله فروغ، خب عروسی برای روحیه‌اش خوبه. واسه روحیه خاله فروغ از همه چی بهتر زیارت. اینا رو ببر برس خمالگه. مامان احترام شونم خاله فروغ کارتون داره، گفت زود بریم. ما در واقع رفتن اینا رو ببرم. مال تو مرضیه. دست درد نکنم. مرغای مادر جون از اولش هم یه پا داشتن. داره تو هم خوب راه میره دروغ میگی ها. اینم هم مصلحتی ها بود نه؟ ای بابا داداش شما سخت میگیری. نگران نباش، من و شما عروسی برو نیستی. برو بگی بخوا. فرو فردا صبح بعد نماز خیلی نخواه. یه تو که پا قراره بریم جایی برمیگرد. کجا؟ احترام صادقت، امروز که شنبه نیست، چرا داری میریم اینجا؟ دل من شور میزن. فروغ جان بچه ها دارم برمیگردن. فعلا محمد تو اومده، انشالله حسین منم میاد. فروغ خانوم مادر شهید محمد رضوی است.
گفتن خبر رو بهشون بدم که داده. حالا هم اومدن که برای روز تشییع جنازه اگر کاری هست انجام بده. چند دقیقه هم برن کنار تابوت پسرشون. من خودم فرمو براشون پر میکنم. شما فقط لطف کنین آقای فومنی بیان ما رو ببرن سالن شهدا. چشم. آقای فومنی. حاج آقا. حاج آقا بفرمایید یه مراقبتی بکنه. یه موقع روی تابوت. بله. متوجه اینکه. بله. حاج خانم. حاج آقا در جریان هم. آقا مصطفی. بله. نه. چه جریان؟ بفهم. حاج خانم یه لحظه شما منتظر باشیم. احترام قیافم خوبه. حاج خانم بفرمایید. چرا اسم نداری؟ می نویسم حاج خانم. اگه حق و حساب لازم بود یه کلام میگفتی. این همه عز و جز کردم منتتون رو کشیدم. خدا و پیغمبر رو یادتون انداختم. برو خانم میگم بیان به جرم توهین و افترا بازداشتت کنن. بازداشت کن. چه حرفی شما میزنید؟ بازداشت کن. من همین الان بفرمایید. نکشیدی نمیفهمم. تحقیق بگیرید. همین مونده بیان پس فردا شایع کنن که دارن تو ستاد شهدا رو جابجا میکنن. خیلی هم عرضم. سلام آج خانم. سلام علیکم. فرو خانم کجا؟ یه کمی حالش خوش نبود. تو نمازخونه دراز کشیده. خوب میشه. خوب میشه؟ پیرزن بدبخت رو به این روز انداختین حالا میگین خوب میشه؟ نگین خبر نداشتین که باور نمیکنم. دوتا پیرزن عقلشون به این چیزا نمیرسه. شما یه کاری کردین و بیا ما رو بزنن تو عمل انجام شده؟
حاج آقا هیچ تقصیری نداره. اگه کسی مقصر باشه من. چه فرقی میکنه حاج خانم؟ چه شما چه ایشون؟ منو وادار کردین دروغ بگم. چی شد؟ هیچی. فهمید همش صحنه سازیه. معلومه میفهمه. مادره. خب اینا بچه‌ش کی میبینن؟ ستاد. شما به جای اینکه ایشونو توجیه کنید دست از این افکار بچگونش برداره بیشتر تشویقش کردین. آش خانم تو امروز رعایتتو کردم اما مثل که شما دست بردار نیستی. بعد خانوادتو در جریان بذاریم انشالله که اونا عاقل‌تر از شما باشن. خیلی خوب. حق با شماست. ما اشتباه کردیم. اتفاقی که افتاده کارش هم نمیتونم بکنم. فقط باید یه فکری بکنیم که همه چیز به خیر و خوشی تموم بشه. آبوی ستار هم محفوظ بمونه. به همین سادگی. آره خیلی فکر خوبیه. بهش بگیم ما دروغ گفتیم ولی نیتمون خیر بوده. بفرمایید. بیاین از اینا چهار تا اسقاطی پیدا کنیم ببریم بگیم مال پسر ایشونه. بفرمایید دیگه. شاید اینجوری به قول شما همه چیز به خیر خوبی تموم شه بره. بشه نشستی آش خانم. کجا آش خانم؟ صدا دریختی به هم داری میری؟ رو خانم تنهاست. بهتر برم پیشش. من تو این قضیه روشن نکنم که بله. سرخون سر رو. اینا چهار تا تیکه اسکاتی نیست. هر کدومشون یه دنیا آرزو و خاطره پشتشه. اینا جون دارن. دارن با ما حرف میزنن. من نمیدونم شما از کجا اومدی ولی کجا میخوایی بری معلومه. جوونی دوست نداری که عمرتو اینجا تلف کنی. میخوای بپری بری اون بالا بالا. اشکالی هم نداره ولی بعض وقتا یه روز تعطیل بیا اینجا یه گوشه بشین تنها. گوش کن. خوب گوش کن. حتما صداشون میشته. میگم بچه ها چه زود بزرگ میشن. دختر هم علاقا هست؟ نه دختر طاهره هست. خدا ببخش. بله بله الو سلام. ببین من خودم بعدم بهت زنگ میزنم. فکر میکنی اگه یه مدت بیفته اون تو همه چیز حله درست میشه؟ والا نه جریتر میشه. ما هم که چوبشو خوردیم. خودت میدونی کجا فرستادن. بله حاجی این آتیشیه که دامن هممونو میگیره وقتی میفهمیم که دیگه خیلی دیر شده. بله مهران شرمنده به همان خودم. همه گرفتاری. هر کس یه جور. نیمی چی آج خانم؟ مشکل اینجاست که ما با این زمونه جور در نمیه. ما معتیقه شدیم دیگه آج آقا. باید مثل ماشینای اسقاطی انبار شما بریم زیر دستگاه. چه
چرا اینجوری شد حاجی؟ من کار بدی کردم؟ نه شما کار بدی نکردی، فقط از حقت گذشتی. یه چیزی بین خودمون بمونه حاج خانم، بهتون حسودی میشه، به وقتش دست بارم بگیر. خب یا حق موازو فرو خانم باش. با اجازه. تمامش کنم. این جاکت 6 ماه شده. مصیبت. چه وضعشه؟ برای سفر رفتن مشهدمان. که نمیشه با بال گردن ما باشه. باید تمامش کنم. تمومش میکنی. پنجشنبه عصری میریم. یه کوپه دربستم برات میگیرم که تا خود مشهد راحت راحت باشی. خدا خیرت بده. تا پنجشنبه باید تمام بشه. 6 ماهی شده کار من. حوصله داری؟ باید قبل از رفتن به مشهد این تمامش کنم. آره تمامش کنم. مامان احترام، مامان احترام، مامان احترام، خوبی؟ پیرشی ماده تو دیگه برو به درس مشق درس. دیشب مامان تاهره به دایی احمد گفت از شنبه که رفتین ستاد اخلاقتون عوض شده. گفت برای سری ستاد بزنه. من گفتم چیزی نیست، شما فقط نگران خاله فروغین. ولی دلم شور میزنه. نه مادر، دلت شور نزنه. تو دیگه ماشاءالله بزرگ شدی، میفهمی من چی میگم. یه چیزایی رو نمیشه گاهی به همه گفت. آقا همی که نمیفهمه، ولی تو فرق میکنی. تو دیگه شدی رازدار من و خاله فروغ. تو دیگه از خودمونی. خدمتتون عرض کنم که نشو یواش مثل زبانه پرفشار و بدون نواخی شما بی و کم فشار تصویر در بخش های جنوب غرب کشور رو نشون میده. در سطوح میانی جب جریانات ناپایدار نیمه خردی کشور رو تحت تاثیر قرار داده. همان نقشه های فشاری برای 48 ساعت آینده یکی از تقویت جریانات ناپایدار در بفرمایید. خیلی خسته این؟ میخواین ماساژتون بدم؟ ماساژ چیه مادر؟ برو به درس درس چیه بابا؟ ول کن یه ماساژ بدم حال کنی. یواش استخونامو خرد کردی. نکن آخه خوب تا لنگه دور میگیری میخوابی باز خودت. تنبلخانی شو عباسی رو انداختی؟ چهت هم که حاضر نیست. گفتم پنجشنبه میریم مشهد. از الان شال کلاه کردی؟ دستم پینه نمیزد زیر اون کتری رو روشن میکردی. چند شب پیش خوابش دیدم. همیشه خوابش رو میبینم. اما این دفعه فرشت. آمده بود پشت در. زنگ زد. من نشنفتم. صدام کرد.
مامان فروغ، مامان فروغ، چرا در باز نمی‌کنی؟ پاشدم برم در باز کنم که این دل درد وامانده امانم برید و بیدار شد. فهمیدم داره میاد. دیروز که رفتیم ستاد دیدم خوابم تعبیر شد. احترام محمد بود، خودش بود. میتونم قضیه مشهدم علکی بود، میخواستی عروسی بچه ها به هم نخوره. فکر خوبی کردی، بذار نفهمم. حلق و گلو خوش شد. پس این چای چی شد احترام؟ الان حاضر میشه. میگم احترام، پس از هیچی اینا که همیشه با هم بوده. سلام علیکم. سلام علیکم. خسته نباشی. سلام علیکم. آقای فومنی به ما گفتن اینجا بشینی فرمو پر کنیم تا شما تشریف بیارید. خواهش میکنم. حاج آقا هم هستن. آقای مصطفی رفتن دستشویی، الان برمیگردن. بله. یالا به به جناب فیض، ببخشید این روزا ما خیلی داریم مزاحمت میشیم. اختیار داری، میتونم یه چند کلمه بیرون باهاتون حرف بزنم؟ خواهش میکنم. بفرمایید. حاج خانم شما تو این فرمو پر بکنی، من میرسم خدمتتون. با اجازه. احترام چی؟ بازی جدید این؟ آخه شما تشریف نداشتی. ظاهرن گرفتاریتم خیلی زیاده. همکارت آقای فومنی در جریان. آقای فومنی مسکن هنوز شما دوستای بانفوذ زیاد داریم. خب از عصر افتادیم، از عصر که نیفتادیم که. این کار درست نیست. من مجبورم گزارش کامل این اتفاق به مسئولین بدم. کامل. هر اتفاقی هم بیفته مسئولیتش با شماست. امیرالی نداره. خودم کتمان مسئولیتش میپذیرم که شما هم خدایی نکرده گیر نباشید. نه لازم نیست. به نظرم لازمه خانوادهشون رو در جریان بذاریم. وظیفه انسانیه دیگه. آی فیز من به این حاج خانم گفتم که شما خودت راضی شدی، خرابش نکن. ببینین مشکلی نداشته باشی. شما کارتون اینجا تمام حاج خانم. مراسم هم که جمعه برگزار میشه. در مورد رفت آمدتون هم آقای فومنی بهتون میگه. با عزتون دیگر که امری ندارین من باید برم. کار دارم. سرد شد، عوضش کنم؟ نه دایی، خوبه. مامان احترام، من تو اتاقم کاری داشتی، صدا کن. باش مادر، برو. دایی جون. جونم دایی. یه سر به خاله فروغ میزنی، ممکنه کاری داشته باش.
چش دایی. امروز خاله فروغ از صبح بعد خلق بود. بازم بریم بیرون. شاید از حوصله‌اش بیاد سر جا. کم حوصله شده. جات خالی. رفتیم کبابم خوردیم. اونو که میشناسی. تو هر حالی که باشه برای خوردن حاضر به یراقه. تا حالا گفتم براتون بلیط گرفتم. بهش نشون بدین دیگه بهتون پیله نمی کنه. خیلی خواستم جور کنم که نرم باشون کاشان. ولی نشد. مواظب خودتون و خاله فروغ باشید. دختر میاد توی یه سکن چای میخورم میرم طوره نمیشه که میذارم طوره جدت قدیان وسط حیاتی بیا نزم آمون در آمون لالا ما او خاله فرو چیلی نبود لپر بشه جواب نمیدم حتما خونه نیستم چراغ هم که خاموشه خب دارم برای همین شور میزنه دیگه کجا رفتن یعنی این وقت شب شما که همیشه دلت شور میزن بچه که نیستن حالی چیه داری میگیری؟ نگارو ببینم خیزا چی شد؟ مامانه یه جور سرشون بکو به تا چی بگم خواه؟ هر چی میخوای بگو فرد ردشون کن بره باشی باشی دست بزن بله؟ سلام جان خوبی؟ کجاییم؟ چیزه من و مامان احترام و خاله فروغ اومدیم دربند خب دربند واسه چی می اومدیم تفریح کنیم دیگه آرار نه خاله فروغم قشنگ اونجا رو تخت لم داده و اینا در قلیون نمیکشه یعنی میخواست بکشه مامان احترام نذاش آره آره نگران نباشین دیگه آره ما برمیگردیم باش بریم قربان شما خدافظ حال کردین چجور پیچوندمشو نه جان مامان احترام حال کردین مادر جان این چه طرز حرف زدنه حال کردین یعنی چی یعنی حال کردین ایوال خاله فروغ خودم خب، بقیهشو بگیم بقیه چی؟ بابا تازه رسیده بودیم به جای خوبش دایی حسین نامزد نداشت یعنی عاشق کسی نبود دختر جان عمر عشق و عاشقی به اندازه عمر آدمی زاده شما فکر بکنی شما جوانا کشف کردین عشق و عاشقیه پس عاشق بوده محمد چی؟ مگه محمد دل نداشت به قول شما جوانا اند عاشقی بود کی؟ جان خاله فروغ بگی عاشق مادر همین ندا خانوم که فردا شب عروسیشه خاله عاطفه؟ دایی حسین چی؟ اون عاشق کی بود؟ عاشق مادر ندا خانوم که فردا شب عروسیشه گرفتین منو؟ جفتشون؟ کی برد؟ آقا محسن آقا محسن کیه؟ شوهر عاطف خانم آقا چرا؟ چرا نداره دختر جان؟ از اول دنیا همه بوده این دوتا جوان اینقدر تو رو درواسی هم موندن تا آخر دوز سوم اومد زد و برد یادش بخیر محمد وقتی عاطفه رو میدید تا به قلبشی مشکرمارم بشین تو بخواست دایی حسینت هم وقتی عاطفه رو میدی تا فرق سری سرخ میشه یادش بخواه واقعا یادشون بخواه
برای تو شدم بیمار و خسته، فرستادم برات گل دسته دسته، تو رو تا مادر گهوار بسته، دل ما رو خدا یک بار بسته، جونی جونی یار جونی، رشتی و مازندرونی. این چند روزه خیلی مزاحم شما شدیم. میتونم یه خواهشی ازتون بکنم؟ بفرم. اگه اشکالی نداره من یه چند دقیقه برم کنار حسین، فقط چند دقیقه. مادر، هر چقدر دلتون خواست میتونید بمونید، اگه میخواین در رو هم ببندید که راحت تر بشید. بدم با اجازه. نگاه جان، مامان زود باش دیگه، دیر شد. بولم نکنه، دارم جمع میکنم دیگه. مادر بیا اینا رو ببر تو، را لازمه دیگه. ای مامان، چرا دوباره زحمت کشیدین آخه؟ همش 3-4 ساعته تا اونجا. زحمت کدومه؟ میخوای فلاسک چایی هم بذارم ببری؟ نه مامان قربونت برم، برای خودتون ببری. یه وقت هم غذای تو راه رو نخورین. نه، یه چند تا کتلت درست کرد. خیلی خوب. پس اینا سر عقد بده به نیدا. چشم. از طرف من خالفور. دست شما درد نکنه. نگار مامان، تا ما نریم بیمارستان بابات راه نمیفته ها، زود باش. مامان جون، التماس دعا، مواظب خودتون باشین زیاد. من برم از خاله فروغم خدافظی کنم. برو مادر، سلام. نگار اومد یا الان که مرضیه صداش در بیاد. برو مادر، خدا به همراه. فردا از طرف من روی ماهش رو ببوس.
فرو خانم فرو نمیخوای را بیفتی؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آخه نماز چه وقته میخونی؟ دیشب تا صبح چشم رو هم نذاشتم از این دل درد ده قرصارم اتفاقه نمی کنه. گفتم تا صبح دوام نمیاره. خب پا میشدی میمدی اون طرف. ساعت چند باید جلو مسجد باشین؟ 11. لباس محمد آقا دیشب تمام کردم. ببین خوب شده. قشنگی. خیلی قشنگ شده. شما خوبی؟ خوبه. نفس گاهی یاری نمی کن. خوبه. برو شما کاراتو برس، دیر میشه. من و شما هم دیدنی هستیم. امروز تو شلوغی سر سالم به در ببریم خیلی. میگم شنبه یه تو که با بریم داری پست لباس محمد آقا رو پستش کنیم. به موقع دستشان برسه. فکر باز نگرانی دارد. آره باید پست کنیم به موقع برسه. زهره میگه اینجا خیلی سرده. خب این شال گردن کوچولو هم ببافم. دلخوش منم شده محمد آقا. ساعت 11 باید بریم مسجد. خیلی مانده. کاش سر را یه آمپولم بزنیم. به جان تو خودم لوس میکنم. دلدرد امانم بریده.